کتاب یادداشتی سابقدار ساحه مکتوب معارف تویچی قمرالدین با نام یادنامه و کارنامه‌ها به استقبال 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان نوشته شده. آن از روزگار انسان‌های نیکنام و نیکسرشت که برای وطن خدمت‌های مهنتی جنگ نمودن نقل می‌نماید. از جمله چنین انسان‌ها دکتر علم تاریخ باستانشناس شادروان عبدالله جان اسحاق میباشد که در کشف تاریخ سرزمین باستان نقش ناتکرار دارد. قهرمان دیگری کتاب اشتراکچی جنگ بزرگ وطنی استمقال حقبردیев در سالهای مدهش مبارزه با فاشیسم جانبازها نموده با غلبه به زادگاهش در خونگران جماعت دیت کاستراش برگشت و در ساحه کشاورزی ادای وظیفه داشت. صحیفه روزگاری عالم شهرشناس و فولکلورشناس معروف بازار تلفوف نیز در کتاب یادنامه و کارنامه‌ها خیلی جالب ورق‌گردان شده است. دیگر شخصیت‌های معروف معتبر مردانقل محمدیев، تورقل بردیمراد، حاجی بابا آسقال قمرالدین، بهرام قمرов و نرزالله رجب‌مراد نیز که در ساحه‌های مختلف خارج خلق سالیان زیاد زحمت کشیدند در کتاب با دلیل‌ها شرح ایضاح داده شده. آنها برای نسل امروز نمونه عبرتند. بعد مطالعه کتاب سخنان پرزیدنت کشور محترم امام الرحمن به خاطر می‌آید که چنین تاکید نموده بودند: هر عمل نیک را که با شکرانه استقلالیت و آزادی و صاحب وطنی و صاحب دولتی انجام می‌دهیم برای خودمان، فرزندانمان، نسل‌های آیندهمان، وطن عزیز و مهربانمان تاجیکستان می‌کنیم. کتاب یادنامه و کارنامه‌های سابقدار ساحه مکتوب معارف تویچه قمرالدین تحفه خاکسارانه و ارزنده است به 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان.